سلام و ارادت خدمت شما دوستان جان. امروز یکی از اشعار استاد فریدون مشیری که یکی از خاطرات ایشان درباره ملاقات با سحر هست رو دکلمه می‌کنیم. تصاویر این شعر با هوش مصنوعی ساخته شده که دیدنش خالی از لطف نیست. ببینید و بشنوید و لذت ببرید. از دل‌افروزترین روز جهان خاطره ای با من هست، به شما ارزانی. سحری بود و هنوز گوهر ما به گیسوی شب آویخته بود. گل یاس عشق در جان هوا ریخته بود. من به دیدار سحر می رفتم، نفسم با نفس یاس در آمیخته بود. می گشودم پر و می رفتم و می گفتم های بسرایی دل شیدا بسرای. این دل‌افروزترین روز جهان را بنگر، تو دلاویزترین شعر جهان را بسرای. آسمان یاس سحر ماه نسیم روح در جسم جهان ریختند، شور و شوق تو برانگیختند. تو همه مرغک تنها بسرای، همه درهای رهایی بسته است. تا گشایی به نسیم سخنی پنجره ای را بسرای. من به دنبال دلاویزترین شعر جهان می رفتم. در افق پشت سراپرده نور باغ‌های گل سرخ، شاخه گسترده به مهر، غنچه آورده به ناز. دم به دم از نفس باد سحر غنچه ها می شد باز. غنچه ها می رسد باز. باغ های گل سرخ، باغ های گل سرخ. یک گل سرخ درشت از دل دریا برخاست، چون گل افشانی لبخند تو در لحظه شیرین شکفتن. خورشید چه فروغی به جهان می بخشید، چه شکوهی. همه عالم به تماشا برخاست. من به دنبال دلاویزترین شعر جهان می گشتم. دو کبوتر در اوج بال در بال گذر می کردند. دو صنوبر در باغ سرفراگوش هم آورده به نجوا غزلی می خواندند. مرغ دریایی با جفت خود از ساحل دور رو نهادند به دروازه نور. چمن خاطر من نیز ز جانمایه عشق در سراپرده دل غنچه‌ای می پرورد، هدیه‌ای می آورد. برگ‌هایش کم کم باز شدند، برگ‌ها باز گفتند یافتم یافتم آن نکته که می‌خواستمش. با شکوفایی خورشید و گل‌افشانی لبخند تو آراستمش. تار و پودش را از خوبی و مهر خوشتر از تافته یاس و سحر بافتم. دوستت دارم را من دلاویزترین شعر جهان یافتم. این گل سرخ من است، دامنی پر کن از این گل که دهی هدیه به خلق. که بری خانه دشمن، که فشانی بر دوست. راز خوشبختی هر کس به پراکندن اوست. در دل مردم عالم به خدا نور خواهد بخشید، روح خواهد پاشید. تا همه خوب من این نکته به تکرار بگو. این دلاویزترین حرف جهان را همه وقت، نه به یک بار و به 10 بار که 100 بار بگو. دوستم داری را از من بسیار بپرس، دوستت دارم را با من بسیار بگو. امیدوارم حسابی لذت برده باشید. در این کانال ما اشعار ناب فارسی رو با تصویرسازی هوش مصنوعی به انیمیشن و عکس‌های زیبا تبدیل می‌کنیم.
اگه علاقه‌مند هستید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید و از دیدن و شنیدن این اشعار زیبا لذت ببرید. روز و روزگار خوش.